میخواستم. تو زندگی با صد جوک پام بودش، تو احساسم هم با صد جوک پام بودش. از پشمم زدونی که همش صدش رو شونه هم بودش. Ben alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok aşka acıyor benim. Sana bir şey söyleyeceğim. İçimde kalmasın. Efsane olan kafaya sıkmak Remix by değil. Salib and Iman. یه روزی میکنم خودم و خلاص، راحت میشم از شر این قلبم. هر بار خواستشو کردم تأمین، منو له کرد مشتای مغزم. من غربت رو دیدم تو وطنم، زیر مشکل و صاف شده دهنم. تو این چند سال ناجور پچیدم، میشه واسه چند ثانیه بکنی بغلم. آخه بندن بتنم درده، قصه اومدن و شادیمو بردن. حالا اونیو دارم که جلو چشمش توی درگیری عشقشو کشتن. میشه بسازم رنگین کمون، تو کولم رنگ و رنگ پر قرص. سیگارام ته میکشن توی ساعت، انگاری توی جمع کردم تخصش. اشکام ریل خنده و فیکن، زیر عینک ابری چشمم. یه روح پیر دارم توی این کالبد، با اینکه 23 ساله میشه جسمم. شدم حساس، عصبی، کفری، پر وسواس، خطری، قفلی. من تنهام، علنی عمریه، پرم این دردای لعنتی مصری. نمیشه بدتر حالم، خودت خواستی بدتر باشم. اگه میخوای برگردی برگردم، هنوز تو این قلبم جا هست. من چیزایی میخواستی که باباتم نداشت، همون شدم که مامانم نخواست. مخ من درگیر توه، ترک میشه کارا من برات. امشب عجول پرم، سیر شدم اتون خودم. حال من خراب کلی، زندگیم بد بود کلم. دل من خنجر خورد، خواستی بری بدتر شدم. بدم میاد تن از تو میری میره من اشکم گلم. صدا تو مغزم، تو نیستی حال من بدتره. اسم تو خط زدم، خیلی وقت دلم پنچره. حالم خوب نی، میخوام بخندم خنده رو مود نی. انگار خواب بود اومدی بری که به همین زودی. Remix by Salib and Iman. میدونی تو از این ناراحت نیستی چرا من از دست دادی؟ از این میسوزی چرا من رفتم با یکی وارد رابطه جدی شدم که از بچگی توی محل و باشگاه همیشه باش کلکل و دعوا داشتی؟ ببین تو چقدر بدبختی. خیلی خودتو جدی گرفتی بابا. چرا فکر کردی اصلا با رفتن تو من باید بسوزم؟ اصلا چند کیلویی تو؟ خاک بر سرت با این حرف زدنه. چرا قبلا من نرفتی سراغمون؟ می‌خواستی منو بسوزونی دیگه. چون من و فرزاد از بچگی دوستی ساده داشتیم، تمیز چیزی بینمون نبوده. تمیز بگو رو نیمکت ذخیره نشونده بودم ان شاءالله نوبت شده ورایش تو زمین. الان که چیز دیگه ای هستیم. الانش به خودمون ربط داره. تو اگه با سگ دوست می‌شدی من عین خیالم هم نبود. میدونستی من با یارو مشکل دارم، میدونستی من با یارو تو زاویه‌ام. عد رفتی با همین. هر چی میگذره نمیدونم من چجوری این نفهمی بزرگ رو تو زندگیم کردم که با تو وارد